سلام عرض میکنم به محضر خواهران و برادران عزیز. یکی از بزرگترین متفکران مسلمان و نظریه پردازان برجسته دینی که حق حیات عقلانی و معنوی به گردن همه ما دارد و خواهد داشت. من اگه بخوام راجع به یکی از خصوصیات برجسته ایشون یه تعبیری بیارم، اشاره میکنم به روحیه استشهادی آقای مطهری در حوزه نظر و تفکر. عملیات استشهادی فقط مخصوص به حوزه عالم سیاست و مجاهدات اجتماعی نیست. یه دورهایی میرسه که در حوزه تفکر و نظریه پردازی کسانی باید استشهادی عمل کنند. کسانی که در برابر جریان‌های متحجر در جهان اسلام و تشیع به طور خاص در محافل دینی ایران و در برابر جریان بدعتگذار تحت عنوان نواندیشی که دعوت به خروج از ضروریات و ثابتات و قطعیات دین میکنه تحت عنوان قرائت نوع دین یا نواندیشی در حوزه دین، کسانی که بتونن در آن واحد در برابر این دو جبهه دست به یک مقاومت فکری سنگین و یک جهاد مستدل و دامنه‌دار تئوریک بزنن در طول تاریخ تعداد بسیار کمی بودن. یکی از این مردان بزرگ استاد شهید مرتضی مطهری است. خفقانی که متحجرین یا بدعتگذاران تحت عنوان روشن فکری به وجود میارن در حوزه تفکر دینی گاهی به مراتب سنگین‌تر و خفه کننده تر از خفقان‌های پلیسی و در سال‌هایی که به خصوص دهه آخر پیش از انقلاب که مطهری وارد عرصه تفکر دینی شد، به واقع باید گفت در یک حوزه‌ای از تفکراتش و اظهار نظرهاش دست به یک عملیات استشهادی زد. استشهاد غیر از انتحاره. عملیات انتحاری کار مجانین و دیوانگانه. عملیات استشهادی کار عاقلانی است که یه مقدار بالاتر از چرک اندازی های خودخواهانه محاسبه می کنن. این تفاوت عملیات استشهادی است با عملیات انتحاری. در حوزه نظر و تفکر همینطوره. ممکنه افراد فاقد بضاعت فکری بی سواد وارد دفاع از حوزه دین پاسخ به شبهات یا وارد حوزه نواندیشی و نظریه پردازی بشن چنان که شدن و بعد صدماتی که به دین و به جامعه دینی زدن به مراتب بیشتر از خدماتی بوده که ارائه دادن. مطهری به عنوان یک فیلسوف، یک آدم ملا و نظریه پرداز، کسی که حق نظریه پردازی رو منطقا داشت، اخلاقا هم این حق رو داشت. کسانی که منطقا حق نظریه پردازی ندارن اخلاقا هم این حق رو ندارن. ایشان در اون دوره ایستاد در برابر هر دو جریان و من امروز میخوام به یکی از نظریات مطهری که شاید از مهمترین مسائلی بود که ایشان جان خودش رو بر سر او گذاشت و من فکر میکنم در نقشه ترور و شهادت آقای مطهری از جمله موضع‌گیریش بر سر این مفهوم خیلی مؤثر بود و نقش داشت. شاید اگر از کنار این مفهوم از جمله عبور میکرد اون روز مطهری ترور نمیشد. زمینه که ایشان سالها قبل از اینکه ترور شخص صورت بگیره، ترور در مورد جسم او، ترور شخصیت او شروع شده بود و متاسفانه گلوله خشونت از سلاح کسانی خارج شد به سمت سر مطهری که همون موقع شعار نواندیشی دینی و قرائت مدرن از دین میدادن. شما بیانیه‌های گروه فرقان رو بخوانید در تاریخ ثبت است. اونها دقیقا تحت عنوان که ما قرائت مدرن از دین داریم و دوران قرائت سنتی، قرائت عقلانی و وحیانی از دین گذشته، تحت این عنوان مثلا بیانیه که در محل ترور آقای مطهری پخش کردن و قبل از او و بعد از او یه همچین مضمونی داشت. یعنی اولین گلوله های خشونت از سلاح کسانی بیرون آمد که مدعی قرائت نوینی از دین بودند و مخالف با قرائت متدیک و عقلانی و پاسخگو از دین. اون نکته که بهش میخوام بپردازم و خواهش میکنم دوستان با دقت توجه کنن، ممکنه این بحث خیلی بحث سیاسی روز مستقیم نباشه، اینجا پاچه کسی رو ما نمیخواد بگیریم، بحث هر شبه که هیجان مسئولی بهش تدریق میکنیم، بحث بسیار بحث مهمیه
آثار سیاسی تاریخی مهمی هم داره، همین امروز هم آثار سیاسی هم داره، اما من از نقطه عظمت سیاسی به این بحث نمی‌پردازم، چون آثار سیاسیش به نظر من یکی از آثار جنبی این بحثه که البته اونم مهم بود و او تلاشی است که برای تخریب مفهوم نبوت و پیامبری در جامعه ما داره صورت می‌گیره. باز تحت عنوان نواندیش در برابر جریانی که ما رو مخیر میکند بین دیانت و زندگی، یعنی میگن اگر شما میخواید متدینانه زندگی بکنید باید دست از نواندیشی و اجتهاد و تفکر انتقادی بردارید، در برابر فشار این جریان که جریان متحجر هنوزم زنده و فعال در جامعه ما، ما واقعا با یک مؤلفه طالبانیستی در کشور مواجه هستیم در حوزه تفکر دینی، فضایی که اینا به وجود میارن عمدن عملا و معالا منجر میشود به فضایی که متقابلا تحت عنوان نواندیشی به حتک اندیشی در واقع به حتک حرمات و حوزه های مرزهای تفکر دینی منجر میشود. یه تلاش بسیار متمرکز که حمایت لوجستیکی فلسفی از جانب تفکر لیبرال سرمایه‌داری و الهیات لیبرال پروتستان در غرب داره میشه در کشور ما داره صورت میگیره، 10-15 ساله دوباره احیا شده و تجدید شده برای خراب کردن مفهوم نبوت در درجه اول و به تبع اون تخریب یا تغییر مفهوم خاتمیت. این تلاش 40 سال پیش هم در این جامعه به شکل دیگری صورت میگیره و مطهری در برابر اون ایستاد و آماج دشنام و تهاجم تبلیغاتی و بعد تهاجم فیزیکی قرار گرفت. پیامبری معنای مرکزی دینه و بنابراین نقطه تمرکز همه مجاهدت‌های نظری و عملی و منازعات فکری و اجتماعی له و علیه در طول تاریخ. اگر کسانی بتونن پیامبری رو تکذیب بکنن، انکار بکنن یا مفهوم پیامبری رو جوری تغییر بدن که دیگه حجیت قول و فعل پیامبر و اوصیای پیامبر زده بشه و منتفی بشه، دیگه هیچ مشکلی کسی با دین و چیزی به نام دین نخواهد شد، نخواهد داشت. همون دین سلیقه‌ای فردی مبهم متشابه سرتاسر قابل هر جور تفسیر و تأویل فاقد محکمات فاقد قطعیات به دست خواهد آمد که با او دین هر کاری هر کسی میتونه بکنه، یه دین ژله‌ای که هر جاش انگشت فرو کنی تا ته فرو میره، دینی که نه دکترین معرفتی روشن و قطعی برای شما داره، نه دکترین اخلاقی واضحی و تعریفی از ارزش‌ها و نه به خصوص قوانینی برای زندگی اجتماعی و برای حکومت، قوانینی برای اجرای عدالت و برای تعیین تکلیف حق و تکلیف در حوزه‌های سیاست، اقتصاد و حقوق در دنیای معاصر. چرا پیامبری معنای مرکزی دین و نقطه تمرکز درگیری هاست در طول تاریخ؟ چون پیامبری منشأ بزرگترین انقلاب‌ها در زندگی و تاریخ انسان بوده. یک، انقلاب معرفتی. دو، انقلاب ارزشی یا تربیتی. سه، انقلاب اجتماعی. پیامبران آمدن در این سه تا حوزه انقلاب کنند. در برابر جهل و شرک و خرافه در حوزه نظر و در برابر ظلم و بی‌عدالتی و تجاوز به حقوق بشر و تجاوز از حدود بشر در حوزه عمل و به خصوص عمل اجتماعی، یعنی تنظیم رفتار، مسئله‌ای که در زیر اقتصاد، حقوق و سیاست سازماندهی و صورت بندی میشه. و در هر سه حوزه پیامبران با این جریان‌ها سینه به سینه شدند. کسانی که میخوان علارغم در این سه حوزه علارغم آموزه‌ها و دکترین انبیا موضع بگیرن و عمل بکنن، باید در هر سه حوزه به جنگ آموزه‌های انبیا بیان، مستقیم و غیر مستقیم، و آمدن. حالا اون نکته‌ای که نکته اول عرایض من میخوام بهش اشاره کنم و این مسئله نیست مربوط به 40 سال پیش که خون مطهری بعد از یکی دو دهه تلاش در راه تدعین او به زمین ریخت، مسئله همین امروز ماست. من به شما بگم ما در دهه و دهه‌های آینده باز بر سر دفاع از این مفهوم قربانیانی خواهیم داشت، کسانی در آینده نیز برای دفاع از این حریم کشته خواهند شد، اول حد که شخصیت میشن و بعد کشته خواهند شد. و این مسئله نیست که بشه از کنارش به سادگی عبور کرد، برای که این اصل گرانیگاه تفکر انبیایی است. این یک حوزه و خاطیزی است که اگر از او عقب نشستید از بقیه خاطیزها باید عقب نشینید.
اون حریمی است که اگر رعایت عقلانی دقیقی نشود بقیه حریم